تقریباً همه محققانی که تاریخ اسلام را از دیدگاه‌های مختلف مورد بررسی قرار داده اند، در این باره که مرگ نابهنگام پیامبر جامعه اسلامی و در درجه اول رهبران آن را غافلگیر کرد، همداستانند. در گذشت محمد، جامعه تازه شکل گرفته مسلمانان را با یک بحران موجودیت مواجه ساخت، زیرا پیامبر چه برای جانشینی خود و چه برای برنامه‌های آینده هیچ دستوری نداده بود. حتی در زمان حیات خود نیز به تشکیل شورایی از نوع مجالس قبیله‌ای سنتی در عربستان که بتواند در دوران حساس انتقالی بعد از او قدرت حکومتی را اعمال کند، اقدام نکرده بود. هرچند که علل اصول با توجه به جنبه کاملا شخصی و انحصاری قدرتی که مستقیما از جانب خداوند به شخص او تفویض شده بود، وی نمی توانست حتی در دوران زندگی خودش نیز شریکی برای خیش برگزیند، چه رسد بدان که کسی را به جانشینی خود تعیین کند. فرضیه گزینش علی، پسر عمو و داماد او بدین جانشینی فرضیه‌ای است که بعداً شکل گرفت و آن هم فقط از جانب شیعیان که اقلیتی بیش نبودند پذیرفته شد. باید توجه داشت که اساساً ضابطه تعیین یک جانشین قانونی ضابطه‌ای بود که برای اعراب صدر اسلام به کلی ناشناخته بود، به طوری که حتی اگر محمد فرزند ذکوری هم می داشت، به احتمال بسیار اعراب این وراثت را به عنوان دلیلی بر مشروعیت جانشینی پیامبر از جانب او نمی پذیرفتند. به همین روال ادعای چنین جانشینی از طرف یک پدرزن یعنی ابوبکر یا یک داماد یعنی علی ابن ابی طالب در جامعه‌ای که اساس آن بر تعدد زوجات نهاده شده بود، نمی توانست اعتباری بیش از این داشته باشد. برای اعراب در این مورد تنها یک قانون سنتی و شناخته شده وجود داشت و آن انتخاب یک رئیس تازه قبیله‌ای در جای رئیس متوفا بود. بر اساس همین سابقه بود که در مدینه برای جانشینی محمد در درجه اول در صدد گزینش یک عضو قبیله خزرج برآمدند که مورد قبول دیگران قرار نگرفت، ولی سرانجام بحران با ائتلاف سه‌جانبه ابوبکر و عمر و ابو عبیده حل شد که سرعت عمل آنها فرد ارشد این گروه یعنی ابوبکر را در مقام جانشینی پیامبر در رأس جامعه نوپای مسلمانان قرار داد و انتخاب او با عنوان خلیفه پیامبر آغازگر حکومت نوظهوری به نام خلافت شد. خلیفه در لغت عربی به معنای وکیل است و به معنی وکیل پیامبر می باشد که تا آن وقت در تاریخ سابقه نداشت. درباره چگونگی این انتخاب که انشعاب بزرگ سنی و شیعه یکی از نتایج آن بود، در تواریخ اسلامی به تفصیل بحث شده است. صحابه پیامبر حتی پیش از کفن و دفن او بر سر جانشینی وی با یکدیگر به جدال برخاستند و چنان در این باره شتاب ورزیدند که جسد پیامبر را به حال خود رها کردند تا زودتر به دسیسه چینی بپردازند. هنوز جنازه پیامبر به خاک سپرده نشده بود که مدعیان جانشینی او برای دستیابی به میراث وی بر سر و مغز یکدیگر میکوفتند. در برگزیدن ابوبکر به خلافت صحابه بزرگ دخالت نداشتند و میان مهاجرین و انصار در این مورد چنان اختلاف افتاد که کار به شمشیر کشید. در سقیفه بنی ساعده مقداد ابن اسود کندی صحابی معروف پیامبر را کتک زدند و قفسه سینه اش را شکستند. در همین جریان سعد ابن عباده انصاری رئیس قبیله خزرج را که با انتخاب ابوبکر به خلافت مخالفت کرده بود، شباهنگام در راه سفرش به شام کشتند و مدعی شدند که اجنه او را کشته است. حتی از زبان جن قاتل این شعر را روایت کردند که سعد ابن عباده امیر خزرج را کشتیم و دو تیر به قلبش روانه کردیم که هر دو به هدف نشستند، ولی در عمل این دو جن خالد ابن ولید و محمد ابن مسلمه انصاری بودند که به دستور مستقیم عمر عمل می کردند.
خروج نابهنگام پیامبر از صحنه تقریباً بیفاصله راه را بر موجی سراسری از قیام‌ها و جنگ‌های قدرت و دستبندی‌ها و کشمکش‌هایی که می‌بایست از آن پس وجه مشخص جهان اسلامی در همه تاریخ اسلام باشد گشود، نه تنها در خود مدینه میان صحابه دست اول محمد و یاران نزدیک و دور او جدل‌های اساسی آغاز شد، بلکه در سراسر عربستان نیز قبایل تازه مسلمان شده چنان گویی قرارداد خود را با مردی که با او بیعت کرده بودند پایان یافته تلقی می کردند، سر به تمرد برداشتند و نه فقط از اطاعت دستگاه حکومتی مدینه سر باز زدند، بلکه اصولاً پیروی خود را از آیین اسلام به ترتیبی که شرح آنها را در مهمترین کتاب‌های تاریخ اسلامی منعکس می‌توان یافت پایان یافته اعلام کردند. با درگذشت پیامبر بسیاری از قبایل از دین برگشتند، کفر سر برداشت و همگی یا بعضی از قبایل به جز ثقیف و قریش از دین روی برگرداندند. مردم قطفان، بحرین، عمان، یمن، حضرالموت، بنی سلیم و دیگران از اسلام برگشتند و بسیاری از آنان با طلحه بیعت کردند. در بسیاری نواحی عاملان رسول را کشتند و زنان خود را بفرمودند تا دستهایشان را رنگ کنند از شادی مرگ رسول و دفها بزدند. با تعیین ابوبکر به خلافت بیدرنگ شورای اضطراری بلند پایگان حکومت برای مقابله با شورش عمومی در عربستان تشکیل شد و پس از تبادل نظرها تصمیم به سرکوبی بیرحمانه همه مخالفان گرفته شد که به آنها عنوان اهل رده دادند. اهل رده به معنی مرتدان یا برگشتگان از دین است، ولی این نامگذاری ظاهراً کاری است که بعدها از جانب مورخان اسلامی برای توجیه شدت عمل سرکوبگران انجام گرفت. ارزیابی روشنی را در این باره از جانب دو تن از محققان سرشناس معاصر جهان غرب میتوان یافت. واقعیت‌های تاریخی بر مبنای همه مدارکی که در دست است این است که خودداری قبایل مختلف عرب از به رسمیت شناختن مشروعیت ابوبکر پیش از آنکه مفهوم بازگشت اعراب تازه مسلمان شده را به بت پرستی کهن خود داشته باشند، این مفهوم را داشت که از نظر اینان قراردادی بود که عملاً میان محمد رهبر مسلمانان و این قبایل منعقد شده بود و از هر دو جانب رعایت می شد. پس از مرگ پیامبر در سراسر عربستان به استثنای حجاز قبایل عرب پیمانی را که با او داشتند پایان یافته تلقی کردند و یکی از انگیزه های اصلی این بازگرفتن پیمان نگرانی آنها و در این حال حسادتشان از سلطه‌جویی پایتخت حجاز بود. خاصیت گریز از مرکز که خصیصه دیرینه این قبایل بود با درگذشت مرد نیرومند مدینه و مکه دوباره فرصت عرض اندام یافته بود. مردم این قبایل اصولاً تعهدی نیز در مورد آیین تازه برای خود احساس نمی کردند، زیرا برای قبایل عرب در آن زمان مسلمان شدن تنها این مفهوم را داشت که رئیس قبیله مسلمان شده است. بدین ترتیب بود که قبایل بزرگی در یمن و یمامه و عمان از پرداخت مالیات سر باز زدند. مأموریت سرکوبگری به خالد ابن ولید، سردار محبوب پیامبر و ثروتمند بزرگ قریش سپرده شد که به بیرحمی و سنگدلی شهرت داشت. سرکوبگری های خالد ابن ولید برای فرو نشاندن ارتداد بسیار بیرحمانه بود. در تاریخ طبری در این باره نقل شده است که ابوبکر و علی به دو فرمان دادند تا هر کس را که از دین برگشته باشد گردن زند و به آتش بسوزاند و زنان و فرزندانش را اسیر کند و از هیچ کس جز بازگشت به اسلام نپذیرد و این دستور به طور کامل از جانب فرمانده قوای اسلام به اجرا گذاشته شد. خالد ابن ولید آنان را که در وفات پیامبر دست رنگ کرده بودند از اول تا به آخر بکشت و در آتش بسوزانید و بفرمود تا سرهایشان را گرد آوردند و پایه دیگ کردند.
سپس آتش در تنهای ایشان زدند، چنان که مردمان بیچاره شدند و پیکی نزد ابوبکر فرستادند که ما از ته دل ایمان آوردیم و از این پس نماز کنیم و زکات دهیم و همه آن کنیم که تو می‌فرمایی، اما تو نیز این مرد را به نزد خیش بازخوان. جنگ‌های آرامسازی ارتداد در نواحی دیگر عربستان چون بحرین و عمان و حضرالموت و یمن نیز ادامه یافت که شرح آنها را به نوبه خود در تواریخ مهم اسلامی، به خصوص تاریخ طبری، کتاب کامل فی التاریخ و تاریخ ابن خلدون و در سالنامه‌های اسلام میتوان یافت. از مهمترین این جنگ‌ها جنگ اعراب و ایرانیان در صنعای یمن بود که با پایداری شدید ایرانیان همراه بود و سرانجام با قتل فیروز فرمانده ایرانی پایان یافت.